یک بیت بسیار زیبا و مؤثر از حضرت ابوالمعانی بیدل دهلوی، پدر معانی، میگویند باید از شرم فضولی آب گردد همتت، مهمان عالمی آنگه غم گاو و خرش. ای انسانی که برای چیزهای دنیا، برای چیزهای گذرا غم میخوری، باید میگویند تو از شرم آب گردی، چونکی تو خودت مهمان هستی، مهمان این دنیا هستی و غم گاو و خر اینجا رو باز میخوری. حالا که اگر مهمان نه میزبان میبودی، همیشگی میبودی، که غم این گاو و خر رو میخوردی، تو خودت موقتی باز غم گاو و خر رو میخوری. این چی معنی دارد؟ حالا یک کلمه که اینجا باید کمی روی آن بیستیم، فضولی هست. از شرم فضولی. فضولی یعنی که در یک کار مداخله بیجا کردن. اون کار مثلا به ما ربطی ندارد و ما در اون کار خودمون رو آلوده میکنیم، مداخله میکنیم. این مداخله بیجا هست. حضرت بیدل به این گفتنی هستند که وقتی که یک کار میشود و میگذرد و ما برای آن غم میخوریم، یعنی همین فضولی هست، مداخله بیجا هست. این کار شد و گذشت. از جمله برای چیزهای عالم. حالا چقدر بیدل زیبا میگن که تو خودت مهمان عالم هستی. مهمان هستی، تو تصور کن یک جای مهمانی میری و به جای میزبان غمی گاو و خری آنجا رو میخوری. حالا تو فردا سفر داری، اینجا همیشگی نیستی، و این خاطر غم خوردن تو معنا ندارد. بیدل میگن که مهمان عالمی آنگه غمی گاو و خرش، به این خاطر باید از شرم فضولی آب گردد همتت. همت رو بلند داریم و برای هر چیزهای گذرا عمر خود را بر هدر ندهیم و با غم بیهوده عمر باقی مانده، فرصتی باقی مانده را از دست ندهیم.